یه پیست اسکیمون نشه تو این سگ سرما به جز اسپرسو واقعا پیست اسکی هم میچسبه و قراره امروز بریم پیست اسکی آبلی. من علیم و اینجا آب علیه. چه هوای خوبیه آقا سینا. خب به نظرت اون بالا ما شاهد برف خواهیم بود؟ خیلی کم بله، چون برای هستی چیزایی یه رطوبت یخی زده. چه آفتاب سوزانی هم هست. پیستش اون یکیه دیگه. آره ما باید سوار بریم اینجا سوار تلسیج بشیم، بعد بریم اون بالا ببینیم چه خبره. کلی هم لباس پوشیدیم که یه وقت به چخ نریم. بریم بلیط رو بچه بلیط گرفتیم نفری 100 تومن بلیط رفت و برگشت تلسیج. پورا تلسیج بازی چه هیچکی نیست. دکتر آدمای فاخر میان اینجور جا. تو گفتم هیچکی دوتا او 4 تا. خب فاخر 6 تا فاخر کاپل. آره. ما هم کاپل خودمونیم. رنگین کمونه. خب حست چیه آقا سینا این بالا؟ من تو هوای خوبی دارم. به به. چی نوشته؟ لطفاً گارد رو بالا بیاورید. خوبه گارد تو بالا آوردید. نه ما رسیدیم. بیار بالا. بیار گارد بیا بالا. گارد باشد. خسته نباشی. خوبی؟ بپریم بریم اینوری. پرش کن. من میام اینوری پس. بپر. مرسی. جان پناه. خب این هم از این. خب حالا چیکار کنیم؟ بابا لاشیه یکم فضای بیشتر درست می‌کردی. 4 سال پیش که من اومدم خیلی بزرگتر بود همه چی و هیچ برفی هم نیست آخه. ما اون برام بریم. ما اومدیم اسکی. ما زحمت کشیدیم این هم رو اومدیم. بله چرا نمیشه تو پریمیر برف بزنیم؟ اومده به مراضی خودش سر بزنه آقا سینا. کرای نمیکرد تلسیج بزنی به برای خدا 100 تومن بدی؟ پیاده میومدی. آره خوشحال نره. حالا یه دودی بگیریم به نظرم. اون یادم کلیپه افتادم. آره چش دیگه بریم یه دودی بگیریم. بیا بریم. آره خب دیگه ما رسیدیم. تمام شد ویدیو ما تمام شد بچه‌ها. این بود از بلاگ آبلی. البته نه اونجا رو نشون بده. دوستان پیست اونجاست. اون پشت. آره اون پشت فکر کنم. اگر رفتین به ما هم بگین. آره واسه ما هم تعریف کنیم. نکته ای که وجود داره اینه که منتظر باشید تا برف بیاد بعد بیاین آبلی، چون اصلا کرای نمیکنه. خب آقا سینا دیگه واقعا فکر کنم ویدیومون تموم شد. نه ما باخت نمیدیم. به نظرم بریم تا اونجا ببینیم چی هست.
تا اون تا بریم؟ یکم مونده. بریم همینجوری راه بریم، پیاده روی محسوب میشه. تو خیالات هم این بود که الان میریم پیست آبلی، بعد اینجا کلش برف نشسته و ضمن این که الان بهمون گفتن اون بالا نرید. زود میای. آقا بیا تازه به اونم گیر دادم اون بالا نرید. من نمیدونم واسه چی پس پیست زدن. این همه دم تشکیلات زدم برام یه حیات. همون این همه بیایم بالا 100 تومن بدی بیای بالا بعد دوباره برگردی. خب چه فایدهش چی؟ واقعا من دفعه بعدی کسی گفت بریم پیست آبلی چی؟ میگیم نه. همون بشین خونت. بله همین ولی دیگه. اون هتل قشنگ خیلی دوره اونجا. خب بچه ما تا تهش اومدیم. البته این برای باز میره بالا. باز هی ادامه داره ولی کرای نمیکنه. آقا سینا من اونجا یه تلسیج دیگه میبینم، فکر کنم ما باید اونو سوار میشدیم نه اینو. چرا یه از اونجا یه این بر ظاهر شدی پشمام. فکر کنم آره تلسیج اشتباهی اومدیم، باید اون یکی اونی که اونجاست اونو میرفتیم. ما اومدیم قیب میشی ای ظاهر میشی اونجا بودی الان تا من حرف میزنم یا این بر میاد. مشکل برات پیش آمده کزگم اترس. این هم نمای جاده که such a beautiful. خب آقا سینا من یه رستوران پیدا کردم اسمش رستوران بام هرازه و عکساشو دیدم خیلی قشنگ بود. موافقی؟ بریم. برویم. رسیدیم. این همینقدر زیست داره. قشنگه. غذا چی بزنیم جوون؟ غذا همه چی داره. چی باید ببینی میل داری؟ خب بچه ها توی این فضای زیبا و دلانگیز ما اومدیم غذامون رو سفارش دادیم. من جوجه ترش گرفتم که خیلی قشنگ و رنگ و رنگه. باریکلا. آقا سینا هم کباب لقمه گرفته و یه چیزی هم بگم که حتما ماست بادمجونشون رو تست کنید، خیلی خوشمزه است، خیلی خفنه. دیش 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 دیش. خب بچه ها رستوران بام هراز. بام هراز، آره چه یادم میره اسمشو. رستوران بام هراز به نظر من خیلی خوب بود، یعنی هم محیطش، دکوراسیون، اون فضای بیرون و داخلش و آکواریومش خیلی قشنگ بود. بیا نمره بدیم. من به فضاش 10 از 10 میدم. منم 10 میدم. آره. چرا که؟ به غذاش چند میدی؟ به غذاش هم 10 میدم. به غذاش 10 میدی؟ آره، آدم مهربونی هستیم. آره. خیلی هم خوش برخورد بودن و من به غذاش 8 میدم. You what؟ خب چه بالاخره شاید یه غذای خفن‌تر پیدا کنیم که اون 10 باشه. مهربونی چی؟ مهربونی دیگه 8 خوبه دیگه.
الان جمع تو مهربون بودی، من منصفانه نگاه کردم در واقع. پس آره من خیلی پیشنهاد میکنم، چون من اولین بارم بود مثلا تو جاده هراز میرم رستوران. تو چی؟ نه منم اینجا رستوران نرفتم. آره چون مثلا رستوران‌های بین راهی و اینا زیاد واسه جذابیتی نداره. آره. ولی این رستورانه خیلی به نظرم به دلم نشست. آره خب و کیفیتش خیلی خوب بود. به نظرم در کل روز خوبی بود و این بود ولاگ آبلی. امیدوارم که تو ولاگ‌های بعدی همراهمون باشید و کلی حال کنیم با هم دیگه. مخلص.